بسم الله الرحمن الرحیم، یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. داستان از این قراره، خدا یه پیغمبری رو فرستاد، فرمود من اینو به شما ترجیح میدم، مردم حسادت کردن. از اینجا داستان دین شروع میشه. اصول دین چند تاست؟ چند تاست من کاری ندارم، هر چند تا هست، 5 تا یا 50 تا. اولش ماجرای حسادت به ولی خدا. داستان احترام به اولیاء خدا و عدم احترام به اولیاء خدا، حسادت به اولیاء خدا و عدم حسادت به اولیاء خدا، اصل داستان بشر از اول خلقت تا حالا. یا رسول الله، الان تو جلسه فامیلای شما هیچ کدوم نبوت شما رو قبول نکردن، شما چه اصراری داری؟ هیچ کس حرف شما رو قبول نکرده، یکی دیگه بزنی تو سرشون بگی حالا بعد از منم علی رئیس شماسا؟ چرا از اول میری سر امتحان حسادت؟ این چه رازیه؟ حسادت به اولیاء خدا اصل داستان بشر از اول خلقت، اصل داستان بشر از اول خلقت تا حالا. شما کجا میخواید فرار کنید؟ جامعه شما کجا میخواد فرار بکنه از این امتحان مهم مورد تأکید و دائمی؟ ما هم این امتحان میشیم؟ بله که میشیم. آخه علی ابن ابی طالب علیه السلام بین ما نیست ما ببینیم که الان نسبت به او حسادت میورزیم یا نه؟ ببین داستان خیلی عمیق‌تر از این هاست که شما بخوای بگی حتما یه علی ابن ابی طالب میخواییم برای حسادت. سوره بقره آیه 109، ود کثیر من اهل کتاب، خیلی از اهل کتاب دوست داشتن، لو یردونکم من بعد ایمانکم، شما رو بعد از ایمانتون برگردونن کافر بشید. چرا؟ چرا دوست دارن شما دست از این راهتون بردارید؟ میری هیئت علیه هیئت رفتنت مقاله می نویسه، میری کربلا علیه کربلا رفتنت مقاله می نویسه، حالا خیلی ها برن آنتالیا یه دونه یه خطی هم نمی نویسه علیهشون، ولی میره کربلا کلی کفرش در میاد. بین تمام شهرهای ترکیه به توریست بازی پیاده روی کنه، هیچ کی کاری نداره. بین نجف و کربلا پیاده روی میکنه، ببین کیا کفرشون در میاد، ببین کیا کفرشون در میاد. خدا میفرماد اینا دوست دارن اینجوری بشه. آخه چرا دوست دارن؟ به اونا چه ربطی داره؟ آه از ادامه آیه فرمود حسدن من عند انفسهم، اینا حسودیشون میاد شما مؤمن، اینا حسودیشون میاد شما مؤمن شد. داستان امتحان سر حسادت فقط مال امیر المؤمنین علیه السلام نیست، مال مؤمنین علیه السلام هم هست. من بعد ما تبین لهم الحق، اینا حق براشون آشکاره، چرا با تو اینجوری درگیر میشن؟ حسدن من عند انفسه. باید چیکار کنی؟ با حسودا باید چیکار کرد؟ پیامبر چیکار کرد؟ امیرالمومنین چیکار کرد؟ فعفو واسفحو، ببخشی، رد بشی، درگیر نشی، گذشت بکنید، اونا حسادتشون از بین میره؟ نه، شما ببخشید اونا دست از کینه توزی بر میدارن؟ نه، اونا ضربهشون رو میزنن؟ بله. خب چی دیگه؟ پس ما مظلوم واقعشیم دیگه؟ بله دیگه. امیرالمومنین که فرمود از وقتی که پیامبر مبعوث شد دیگه من روی خوش ندیدم. شراره های حسادت نسبت به این راه امام، نسبت به پیروان مکتب امام، اینو حس میکنی؟ دقیقه یه دفعه یه جریان، یه گروه، یه افراد، یک اشخاص جدیدی میفتن تو این آتیش حسادت، قلقل میکنن، میسوزن و میسوزانند.
اینا رو میبینی؟ میسوزن و میسوزانند. اینا رو میبینی؟ نتیجه اجتماعی این حسادت چی میشه؟ شما قدرت سیاسی نمیتونی پیدا کنی. یوسف به وسیله برادراش میره تو چاه، حابیل به وسیله برادرش به قتل میرسه. این حسادت اگه نباشه چی میشه؟ بگو یوسف به سروری میرسه و مردم رو از قحطی نجات میده. بحث حسادت بحث اخلاقی یا بحث سیاسیه؟ به داستان یوسف نگاه کن. خدا که دست از امتحاناش بر نمی‌داره. لازم نیست امیرالمؤمنین بین ما باشه. مؤمنین بین ما باشن، این آتش حسادت موجب میشه مؤمنین قدرت پیدا نکنن. همونطور که آتش حسادت موجب شد که امیرالمؤمنین قدرت پیدا نکنه. وقتی امیرالمؤمنین قدرت پیدا کرد، آتش حسادت موجب شد که قدرتش تضعیف بشه. الان مؤمنین قدرت پیدا بکنن، آتش حسادت نیست. حسادت آغاز یک ماجراییه که نتیجه شد تو سیاست شما میبینید.